بیننده عزیزی گفتن که سلام علیکم. این سوالتون، من در کشور آلمان زندگی می کنم. وقتی در افغانستان بودم شوهرم بسیار نمازخوان و با خدا بود، اصلا نمازش قضا نمی شد و حقوق من را هم مراعات می کرد. بعد شوهرم آمد برای تحصیل به آلمان و من با پسرم بعدا آمدیم. حالا 8 سال می شود که در آلمان زندگی می کنیم. من خانم خاندار هستم، مصروف طفلای خود و امور منزل هستم. همیشه کوشش میکنم مطابق به دین اسلام باشم، نماز بخونم، حجابم رو رعایت کنم، برای طفلایم رسیدگی کنم، ولی شوهرم همیشه مرا با زنای دیگری که بی حجاب هستن مطابق به دین اسلام نیستن مقایسه میکنند و میگوید من در کنار احساس خوشبختی نمی کنم، هیچ وقت برای من و اولادایم ندارد، همیشه مصروف است و زیاد داخل فضای مجازی است، کلیپ های زنان دیگر را نگاه می کند و بعد با من مقایسه می کند. من دیگر خسته شدم از این حالت، به خاطر اولادم تحمل می کنم ولی دیگر در توانم نیست، نمیدانم چیکار کنم. نماز هم نمی خواند. حالا اگر من زندگی را تحمل کنم در کنار شوهرم، آیا از نظر اسلام جایز است یا خیر؟ چون با مرد بی نماز جایز نیست. خب خودشون میگن با مرد بی نماز جایز نیست و حکم رو خودشون پیشاپیش گفتند. به هر حال ببینید، کسی که داره شما رو مقایسه میکنه، این شخص بیماره، مشکل خودش هست. شما فکر نکنید اگر حجاب برداری و اگر مثل اون زنایی که ایشون داره عکساشون یا فیلماشون رو نگاه میکنه خودت رو هم به اون شکل شما در بیاری، باز هم شما رو مقایسه خواهد کرد با یکی دیگری که در نظر خودش بهتره. این یک بیماری، یک انحرافه که ایشون بهش مبتلا شده. کسی که داره عادت کرده به دیدن فیلم های مبتذل و پرن رو نگاه میکنه و معتاد اینجور چیزا شده و عشقش در دیدن تصویر و شکل دیگرانه و هیچ چیزی اون رو، شهوت و رغباتش رو سیر نمی کنه، این یک بیماره و در نتیجه شما هیچ وقت زندگی خودتون رو به خاطر ایشون عوض نکنید، بلکه به خاطر خودتون زندگیتون رو عوض کنید. اون چیزی که بهش قناعت دارید، اون چیزی که دینتون بهش میگه، اون چیزی که اخلاق بهش میگه، و مواظب خودت و بچه‌هات باشی. و در نتیجه اگه دوست داری بچه‌هاتو برداری، از ایشون جدا بشی، میتونی این کارو بکنی، شرعاً برات جایزه این کارو بکنی، قانون هم این حق رو به شما میده. و از لحاظ شرعی هم مردی که نماز نخونه یا انسانی که نماز نخونه در خطر بزرگی است، گرچه جمهور فقها اون کسی که نماز نمیخونه و خودش رو مسلمان میدونه، مسلمان هست، شهادتین رو میگه، ایمان داره به ارکان، همه ارکان ایمان رو قبول داره، گفتن که نخواندن نماز کفر هست، ولی کفری نیست که اون رو از دین اسلام خارج کنه، مادامی که منکر نماز نیست. ولی اگه منکر نمازه، اگه احکام شرعی رو درست نمیدونه، اگه میگه حجاب چیز بدیه، اگه میگه برهنگی چیز خوبیه، در نتیجه ایشون مسلمان نیست و شما باید از ایشون جدا بشید. هر کسی که در آیه قرآن کریم میفرمون کریهو ما انزل الله، اگه کسی بدش بیاد از اون چیزی که خداوند نازل کرده، یعنی کراهیت داشته باشه از اون چیزی که خدا نازل کرده، بدش بیاد، اون وقت دیگه مسلمان نیست.